اقلیم خوزستان یکی از متنوع ترین اشکال زمین شناختی است که از سازندهای مختلف چین شناسی تشکیل شده است. عبور از مزارع سبز به بیابانهای خشک، وجود آبهای فراوان در کنار مناطق کوهستانی در این منطقه فراوان دیده می شود. اولین پدیده زمین شناختی کوه شعله و باز استفاده کرد و با این ترفند سپاه بزرگ خاقان را زردا رو داریم میبینیم، قرمزی میبینیم،
سنگرم که کنار میزنی آتیش از زیرشون پخش میشه. بازی با سنگهایی که روی منافذ رو گرفتن بسیار لذت بخشه. با برداشتن هر سنگ شعله های آتیش پراکنده میشن و رنگ های مختلفی به خودشون میگیرن. رنگ آبی، رنگ زرد، رنگ قرمز و رنگ نارنجی. سوسوی شعله ها در تاریکی شب گیرایی خاصی دارد. همچنین با جابجایی سنگ‌های روی منافذ و غلطیدن هر کدام از آنها به سوی، انگار با گوی‌های آتشینی که از سراشیبی به پایین می‌غلطند روبرو هستیم. غلظت گازها به حدی است که در نزدیکی حفره‌ها هیچ آتش دیگری نمی‌توان روشن کرد. این کوه سیاه رنگ از صدها بلکه هزاران سال پیش چشمه های آتش در تشکوه هیچ هرچی بیشتر این شعله ها اون رو به یک آتش جاودان مبدل می سازه و ما از دیدن اون سیر نمی شیم، گرچه دیر وقته و باید برای کار فردا هم آمادگی داشته باشیم. در جستجوی پدیده های جدید، استان به استان و شهر به شهر و منطقه به منطقه در راه هم. شوق زیاد، آمادگی جسمی و البته شناخت اون منطقه ابزارهای مهم معرفی اونجا به حساب میان که من سعی کردم همه اینا رو با هم داشته باشم. هر بار که به یه پدیده جدیدی میرسم چیزای تازه یاد میگیرم. این بار قصد داریم به لرستان بریم و پدیده جالبی از منظر زمین شناسی رو بررسی کنیم. خیلی مشتاقم که هرچی زودتر این پدیده رو ببینم و با اون روبرو بشم.
پدیده عجیب و جالب زمین شناختی که توی روستای هلوش در پلدختر لرستان به چشم ما خورد، ما رو مجبور کرد که، یعنی جذب کرد که بیایم ببینیم این پدیده، وجود این تپه ماهورهای متفاوت و متنوع و شگفت انگیزه. شگفت انگیزیش به چه دلیله؟ لوزی هایی که روی تپه ها ایجاد شده مثل گره های، مثل نقش و نگار فرشیه که یک فرش باف، یک هنرمند قالی باف روی فرش میتنه. اما این علتش میتونه چند چیز باشه، یکی دو تاشه من میگم، بقیهشو باز هم خواهیم گفت. و اون اینه که اولا پله پله است، یعنی ردیف پایین بالاتر بالاتر و بالاتر به همین شکل. یکی این که روستایی ها، یعنی مردم و گله هایی که داشتن رد شدن، رد از خودشون گذاشتن و ردهای مختلف باعث این تقاطع شده. اما فراتر از اون پدیده زمین شناختی هستش و اون اینه که هر جا جنس خاک مقاومتر بوده در مقابل تخریب مونده و هر جا جنسش ضعیفتر بوده گود شده. یعنی سختی و نرمی جنس این خاک دلیل این لوزی لوزی شدنشه. ضمن این که به نظر میرسه تخریب این منطقه یک تخریب ناگهانی و یک باره بوده، به سرعت تخریب شده و این رده های منظم ازش باقی مونده. ولی مهم زیباییشه، دلیل زمین شناختیش خیلی مهم نیست، مهم این زیبایی هستش که منظم و خیلی جالب هستش. غرق در زیبایی سبززارها و تپه ماهورهای هلوش میشم. باورم نمیشه که این اعجاز و این شگفتی در یک جا جمع شده باشه و اینقدر منو مجذوب خودش کنه. ولی این خصلت طبیعی طبیعت و مواهب اونه. حدود 11,000 سال پیش، ابر لغزشی عظیم به شکل زمین لرزه منطقه پلدختر لرستان را لرزاند و بارانی از سنگهای آهکی را بر سر این منطقه فرود آورد که در محدوده هلوش در استان لرستان منجر به چین خوردگی های منظم اما زیبا شد. منظم بودن اشکال تپه های سبز به ساختار درونی سبزه ها و گیاهان مربوط است. لایه هایی که به صورت منظم کنار هم قرار گرفتند، جنسشان از یک لایه بوده است. Thank you.
منظم بودن چاله ها و برآمدگی ها وابسته به عامل تخریب بوده، یعنی به سرعت انجام گرفته است. در این محوطه تخریب ناگهانی صورت گرفته و در این شکل از تخریب آن که ضعیف‌تر است بیشتر آسیب می‌بیند. همچنین قرار گرفتن روی خشک تپه ها به یک جهت می تواند به دلیل جهت وزش باد، بارش باران و تابش آفتاب نیز باشد. فرسایش بیشتر خاک در تپه های لخت به گیاه فرصت رشد نداده است. جایی که خاکش سست و بی‌ثبات باشد، ماندگاری آب را کم می‌کند و احتمال رشد گیاه را به حداقل می‌رساند. بنابراین از پوشش گیاهی کمتری برخوردار می‌شود. مسئله عجیب دیگه تفاوت بین پوشش گیاهی تپه های مقابل همه، به طوری که تپهی که من روش وایسادم و تپه های مجاورترش و جلوتر و عقبترش کاملا بدون گیاهن و تپه های سمت راست من و حتی این سمت تپه که من روش وایسادم پوشش گیاهی خیلی خوبی دارن. دلیل چیه؟ یکی از دلایلی که ذکر میکنن ضعیف بودن خاک. به چه دلیل؟ فرسایش این خاک بیشتر از تپه مقابلشه. هر چقدر فرسایش یک خاک بیشتر باشه، گیاه فرصت رشد نداره، نمیتونه روش وایسه و ریشه کنه و با یه بارون میره ته دره. متاسفانه در ایران فرسایش خاک از استاندارد جهانی خیلی بالاتره. در هر صورت این پدیده عجیب زمین شناسی یه دلیل دیگه هم میتونه داشته باشه و اون اینه که بعضی گیاه‌ها بعضی خاک ها رو میپسندن. گیاه هایی که روی اون تپه ها هستن سمت راست من، اینا اونو میپسندن، اینا نمیپسندن. پسند گیاه یک اصله. اینکه چرا یک گیاه یک خاک رو میپسنده یا نمیپسنده یه بحث دیگه است. اگه از ما بپرسن که این تصاویر پشت سر من متعلق به کجاست، چند تامون میتونیم حدس بزنیم که اینجا به کدوم منطقه جغرافیایی مربوطه؟ یه عده‌ای که صاف میگن که آره اینجا سوئیس، اتریش، آلمانه و بدون برو برگرد امضا میکنن که حتما همینطوری هم هست. ولی یکم اگر جغرافیای کشور خودمون رو بشناسیم، اینجا ایرانه، اینجا لرستانه، اینجا روستای
هلوش تپه ماهورهای پلکانی و سرسبز پشت سر من یک پدیده عجیب زمین شناسیه. من یکی از دوستامو یادش کنم که ایشون روی صفحه رایانش یه عکسی داشتش که عین اینا، گفت این مال ایرلنده. البته ایشون آدم علاقمندیه به کشور، ولی گفتم یه جایی هست که از این خیلی زیباتره و عکس‌ها رو بهش نشون دادم خیلی خوشحال شدش. امیدوارم وقتی که این تصویر رو میگیم مال ایرانه، یه عده‌ای ناراحت نشن که چرا مال سوئیس نیست، چرا مال اتریش نیست، چرا مال آلمان نیست. بار دیگر آتش ها را دنبال می کنیم، اما این بار در روستای اسلام آباد نزدیک شهر هفتگل. شعله های گاز در کوچه و معابر شبان روز در حال روشنایی و گرمادهی است و شباهنگام راه رهگذران غریبه و آشنا را روشن می سازد. در پوشای لوله های گازی که تو خونه هاست از قوطی های بزرگتره. چرا؟ چون گاز سمی بیشتری رو میتونه دفع کنه، یعنی جذب کنه و مردمی که تو هستن ساکنین خونه ها بتونن نفس بکشن، برخلاف اون در پوشای بیرون. در پوش همین معمولی از قوطی روغن رو نمچی درست کرد. بازم بینم تو حیات این خونه بازم میتونیم پیدا کنیم. نم که لوله کشیشه. سلام. چطوری؟ خوبی؟ سلام مادر. خوبی مادر. اسمت؟ حبیب رفیق در خدمتیم. حبیب جان. جناب جان. اینجا میگی. این خاموش حبیب ها؟ بله بله جان. چرا خاموشش میکنین حبیب؟ این برای استفاده گاز خونه خاموشش میکنین. آها. خیلی خوب. میشه روشنش کنی؟ بله بله جان. خب. مشغول شو. شیرشو برو باز کن. شیرم دارم. بله. خطرناک مادر؟ خیلی درستش بکن. هی من بکشم کنار. صاف کن. صدای گاز اومد. حبیب اینا رو عوض میکنین در پوشارا یا میتکنین؟ میپوشونه عوض میکنین. میپوشونه پوشی ها رو. خب پخت و پز اینا با همین ها؟ آره با همین بازه. شب چه روشن میکنه اینجا رو؟ خیلی خیلی برای روشنایی بود. آره خیلی خیلی. اجازه میدید جای دیگه هم بگردیم؟ خداحافظ شما. مادر خداحافظ شما.
این گاز تصفیه نشده و فاقد رنگ، بو و مزه تا به تصفیه خانه برسد، در مسیر عبور از منبع خود به طور رایگان در اختیار اهالی روستا قرار گرفته است. آنها سال هاست که از این منبع انرژی استفاده می کنند. علاوه بر روستای اسلام آباد، سایر روستاهای مسیر هفتگل نیز از این موهبت الهی برخوردارند و به عنوان پدیده ای عادی آن را پذیرفتند و به گونه ای به آن عادت کردند. اینا اون مشعلایی هن که بیرون از خونه است، یعنی توی کوچه یا توی حداقل دم در، و این درپوشی که براش انتخاب کردن این درپوش کوچیکه، چون گازش هم اگه بدبو و سمی باشه زیاد کسی رو اذیت نمیکنه، توی هوا پخش میشه. و جالب اینه که اینا نقش چراغای تو کوچه ها روشنایی معابه رو دارن و در خونه ها و تو کوچه ها هم روشن میکنن. حالا بخوان زیرش بشینن، مثلا بغل دستش بشینن، اینور اونورش بشینن، از روزگار بگن، از خاطرات بگن، چیز خوبیه براشون. شب هنگام نور و روشنایی حاصل از گازهای طبیعی جلوه‌ای خاص به روستا می‌بخشد و آن را از سایر روستاهای اطراف متمایز می‌سازد.